بذار ببینم وصل شدیم. الان وصلیم. کجا بذارم این لپتاپو که؟ خب سلام، هنوز کسی نیومده. صبر بکنیم یه خورده اول پیاممون بره که لایو گذاشتیم. هوا بعد از یه بارون گرم شده، الان نمیدونم گرم نیست واقعا. امروز وسط تابستون بارون اومد، تازه هوا یک مقدار خوب شده میشه اومد نشستیم بیرون و اون خیسی ها خوش شده. سلام، لطفا هر کی میاد اولین نفری که میرسه بگه کیفیت صدا چطوره. صدا خوبه چون من میکروفون نذاشتم. صبر میکنیم تا که بیاین. امروز یک شنبه است، تعطیل مرکز شهر دورتموند. عملاً مرکز شهر دورتموند تعطیله، مغازه ها، ولی خب این پیتزا فروشی ها و جاهایی که مواد غذایی ارائه میدن هستن. پشت من مشخصه که ملت اومدن نشستن و شلوغه. ما هم یه جا بشینیم، یه جایی که خدا رو خوش بیاد. خب دوستان سلام میکنم به همتون و اینکه اونا که حضور دارن و اینکه لطفاً بنویسید صدا خوبه یا نه. اگر خوب نیست من از میکروفون استفاده کنم. دنبال یه جایی میگردم که بتونم وایسم شما تصویر پشت من رو درست ببینید. سلام سلام، خوش اومدین. کیفیت صدا تست میکنیم. من که نمیتونم تست کنم، شما باید تست کنید بگید. منتظرم تا جواب تست صدا رو بدید، بعد ببینیم موضوع لایو امروزمون چیه، امشبمون. من یه لحظه بذارم اینو اینجا یه جای خوب پیدا بکنم. خب من نمیدونم کیا هستین، یه حاضری بزنید ببینیم کی هستش که شروع کنیم دیگه. بالا زده 3 نفر. این 3 نفر کیا هستن؟ و اینکه موضوع لایو رو من می‌خواستم موضوع لایو رو می‌خواستم ارتباط با هوش مصنوعی باشه و این نگرانی که آیا هوش مصنوعی ما رو از کار بیکار میکنه یا نه. یعنی این موضوعی که نیاز به کمک شماها هم داره، به اینکه شما هم بیایید و نظراتتون رو بنویسید، بگید که خود در مورد هوش مصنوعی تجربیاتمون که تا الان ازش داشتیم صحبت می‌کنیم. من هر کاری می‌کنم کلم کج دوباره.
منتظرم تا بیای. یه خانوم پیری یه سگی داره از خودش پیرتر، چقدرم سرفه میکنه بنده خدا. یه 2-3 دقیقه دیگه هم صبر میکنیم بعد شروع میکنیم. بیایید شروع کنیم. خب اومدیم دوباره. چرا من فقط خودم هم الان اینجا؟ کجایید په؟ بیایید یه خورده در مورد هوش مصنوعی با هم بحرفیم. دوباره سلام به اون نفری که الان اومد، اسمشو نمی نویسه اینجا، ببینم کیه. چون خیلی بی مقدمه و بدون خبر قبلی لایو الان روشن کردیم، صبر میکنیم یه مقدار اول بیان دوستان. مجددا سلام. بشینیم این بالای خود پامون درد نگیره، بشینیم اینجا. سلام. بیا با هم بشینیم اینجا. بیایید میخوایم حرف بزنیم دیگه. بیایید، کجا موندین؟ خب بریم دیگه شروع کنیم. الان یه 7-8 دقیقه هستش که از لایو گذشته دیگه. الان دیگه باید پیام رفته باشه برای بقیه دوستان که کم کم شروع کنم بیان. حالا ساعتی هم که امروز لایو گذاشتیم یه مقدار ساعت بدیه. قاعدتا خیلی الان ساعت چنده، یا خوابن یا اینکه دیگه برای اینکه فردا برن سر کاراشون، یا اینکه در کشوری هستن که الان خیلی خیلی صبح زوده. قرار بود که در ارتباط با هوش مصنوعی صحبت بکنیم. اینی که اصلا این نگرانی که پیش اومده برای خیلی که اصلا ممکنه ما رو بیکار بکنه یا نه، یا مثل این فیلم‌های تخیلی این امکان وجود داره یه وقت هوش مصنوعی دشمن ماها بشه یا نه. قبل از اینکه ولی اینو بگیم در موردش حالا شما بیاید صحبت بکنیم، یه کمپینی هست به اسم کمپین، به حالا ترجمه فارسی میشه آب سالم، که اینو مستر بیست را انداخته و قراره که توی ماه آگوست، ماه دیگه که از 2-3 روز دیگه شروع میشه، یک کمپین خیریه‌ای داشته باشن که شروع کنن به جمع‌آوری پول از طریق
لینک هایی که اونجا میتونه آدم کمک بکنه، حالا به هر رقمی که خودش دلش میخواد کمک بکنه و یه پولی رو جمع بکنن. هدف اینه که تو ماه آگوست اینو بین تمام این کمپین رو همه اکثر یوتیوبرها، کسانی که تو تیک تاک کار میکنن، کسانی که تو اینستاگرام و شبکه‌های اجتماعی مشابه اینا تو کل دنیا قراره که این کمپین، اون کسانی که دوست دارن این کمپین رو شرکت بکنن، مجریش بشن، تبلیغش بکنن، لینک های کمک های مالی رو توی محتوایی که تولید میکنن بذارن و هدف اینه که از اول ماه آگوست تا آخر ماه آگوست 40 میلیون دلار بشه کمک مالی جمع کرد که این توی یک ماه 40 میلیون دلار کمک مالی جمع بشه و به مدت 10 سال به فکر می‌کنم 2 میلیون نفر آب سالم برسونن، به کسانی که دسترسی به آب سالم ندارن، مخصوصا تو کشورهای آفریقایی، و آب سالم رو به مدت 10 سال تضمین بکنن که به اینا میرسه. طبق چیزی که حالا خودشون تو کمپین اون ایمیل هایی که مستر بیست میفرسته یا همچنان داره میفرسته برای یوتیوبرها، $1 هزینه باعث میشه که به مدت 1 سال 1 نفر آب سالم آشامیدنی داشته باشه. سلام خانم مسیحا، خوش اومدید. از چند روز دیگه منم ویدیوهایی که میذارم یه لینک میذارم، حالا دوستانی که دوست دارن، علاقمندن، میتونن تو این کمپین شرکت کنن، کمک مالی رو هر چقدر که دوست دارن داشته باشن میتونن روی لینک هایی که میذاریم بزنن و تو این کمپین شرکت بکنن و به مدت 10 سال جزء کسانی باشن که تو این 10 سال به دیگران آب سالم رسوندن. خب در مورد هوش مصنوعی می‌خواستیم صحبت بکنیم. بسم الله، یه نفر بیاد وسط شروع کنه دیگه. بگید از نگرانی ها، بگید. خانم مسیحا الان چه موضوع خوبی؟ الان در مورد کمپین کمک به آب سالم داریم حرف میزنی یا در مورد هوش مصنوعی؟ چند تا سوال. بله هوش مصنوعی الان موضوع داغ همه جاست، همه جا حرف از هوش مصنوعی و حتی تو همه کارامون تو زندگی روزمره هم داریم به کار میبریم، از ساده ترینش که همین موبایلامونه، کارهایی که داریم انجام میدیم با هوش مصنوعی تا الی آخر شرکت هایی که دارن توی زمینه شغلی ازش استفاده میکنن. خود ما شرکتمون الان شروع کرده تو یکی از بخش‌ها داره از هوش مصنوعی به صورت کامل استفاده میکنه که این نگرانی رو به خیلی‌ها میده که نکنه من شغلمو از دست بدم به خاطر هوش مصنوعی و وظایف من اون انجام بده. فکر می‌کنی هوش مصنوعی جای انسان رو تو خلاقیت هم میگیره؟ اگه هوش مصنوعی بتونه احساسات رو بفهمه، اون وقت چی از انسان متمایزش میکنه؟ به نظرت باید برای AI قانون و اخلاق خاص وضع بشه؟ ببینید هوش مصنوعی خلاقیت داره، چون خلاقیت از ذهن انسان در میاد دیگه، و حالا هوش مصنوعی هم وسیله، نمیدونم چی بهش بگم، نرم افزار وسیله است، یه مجموعه از هر چی که هست، انسان ها ساختنش و همش بر مبنای فرمول های ریاضی گذاشته شده. از اول مبناش این بوده، اومده بالا و ابر کامپیوترها حالا اومدن چه میدونم ساخته و پرداختش کردن. قاعدتاً داره هر روز با این پیشرفتی که میکنه به جایی خواهد رسید که قدرت تخیل و تفکرم پیدا بکنه. البته نه اون هوش مصنوعی قلابی که چندین بار تا حالا لو رفتن و مشخص شده طرف خیال میکنه داره با هوش مصنوعی صحبت میکنه، ولی جای دیگه 4 نفر آدم نشسته بودن و داشتن باش چت میکردن، که معمولا این چیزا تو هند و کشورهای این شکلی زیاد پیدا میشه. برای AI بله 100% باید قانونی وضع بشه و میشه وضع کنن، همونطوری که تو اروپا، تو آلمان الان این شکلیه. یعنی تو آلمان استفاده از هوش مصنوعی تو خیلی از کارها تابع
تابع یه ضوابط و قوانینیه که حفظ حریم خصوصی آدم ها خدشه‌دار نشه و به قول معروف یه طوری نشه که فردا شب فیلم‌های افسانه‌ای و فضایی و چه می‌دونم تخیلی در بیاد. یکی از مدیران هوش مصنوعی توصیه کرده اطلاعات خصوصی خودتون رو با هوش مصنوعی در میون نذارید. نکته مهمی است به نظرم که باید بهش توجه کنیم. 100%. حالا منظور از اطلاعات خصوصی چیه من نمیدونم، ولی اطلاعات خصوصی شدن با دوستش هم در میون نمیذاره قاعدتا. چه برسه هوش مصنوعی که شما نمیدونی از کجای اینترنت سر در میاره یا ازش چه استفاده میکنه. اگه یه دوست صمیمیت فقط یه ربات با هوش مصنوعی بود باهاش صمیمی میشدی؟ اگه خودت میتونستی یه مدل هوش مصنوعی بسازی برای چی طراحیش میکردی؟ اگه من هوش مصنوعی میتونستم بسازم، یه هوش مصنوعی که هنوز هیچکی نساخته اینه که یه هوش مصنوعی یه نفر بیاد بسازه که بتونه واقعا زبان خانم ها رو بفهمه. یعنی چی؟ سخت‌ترین کار دنیا فهمیدن زبان خانم هاست، چون خانم ها یه زبان خاصی دارن. اونم اینه که تو باید بفهمی الان چی میخوان بگن، قبل اینکه بگن تو باید بفهمی چی میخوان بگن و اگر نفهمی چی میخوان بگن با مصیبت هست. بذار ببینیم چی نوشتین شما. مثل مسائل پزشکی، دقیقاً مسائل مالی، مسائل پزشکی میشه مسائل خصوصی دیگه. مسائل مالی رو موافقم، مسائل پزشکی هم میتونه جزء مسائل خصوصی به حساب بشه. آره بله، خانم ها همه جا حضور دارن، ما آقایون اصلا زیر سایه خانم هست. خب بریم خدا وکیلی. رو دو تا سوالم، دو تا صحبتم در ارتباط با موضوع اصلی ویدیو بکنیم. یه بار دیگه بگم کمپین آب پاک فراموش نشه لطفاً. هوش مصنوعی آیا میتونه عاشق بشه؟ نه هوش مصنوعی غلط میکنه عاشق بشه. من شهر علکی، من شهر هرته والا. سلام بر پانیز. چطوری، خوبی؟ هوش مصنوعی میتونه عاشق بشه یا نه؟ شما جواب بدید. آیا هوش مصنوعی میتونه عاشق بشه یا نه؟ ببینید از هوش مصنوعی شما استفاده خیلی زیادی میتونید بکنید. مثلا شما فکر کنید چه خواننده هایی رو الان ما داریم صداشون رو میشنویم که سالیان سال مردن، همه رو مدیون هوش مصنوعی هستیم. اینترنت من بده یا شما نمیدونم، ما الان اومدیم تو فضای آزاد و از اینترنت موبایل دارم استفاده میکنم. شاید بذار من تنظیمات موبایلم رو یه نگاه بکنم، شاید از اینترنت من باشه. بریم اینجا نگاه بکنیم. فکر میکنم الان از الان به بعد یه مقدار باید وضعیت اینترنت بهتر باشه. از چت جی پی تی بله، تا حالا چیزی پرسیدی که جوابش شگفت زدت کنه؟ خیلی چیزا تا حالا ازش پرسیدم واقعا شگفت زده شدم، ولی به خاطر اینکه مسائل خصوصی رو نمیشه گفت نمیتونم بگم. مثلا چی نمیتونم بگم دیگه. مثلا اینکه نه نمیشه اصلا طریق به خاطر مسائل این قوانین یوتیوب هم نمیتونم بگم. راههای یه شب پولدار شدن و نمیدونم کدوم بانک در پیکرش شلو بلتره و اینا. ترجیح میدی یه مشاور انسانی داشته باشی یا مشاور هوش مصنوعی دقیق و بی‌طرف؟ در چه مورد؟ مثلا افراد جواب آزمایش پزشکی رو با هوش مصنوعی در میون میذارن، راهکار میگیرن یا اطلاعات بیشتر میخوان. در صورت حک اطلاعات به راحتی این قبیل مسائل افشا میشه.
این رو در راستای همون در میون نذاشتن اطلاعات میگم. دقیقاً. آره به این جنبش من فکر نکرده بودم. اینترنت خرابه. اینترنت احیانا کیفیت اینترنت رو میتونید چک بکنید بگید. من نمیدونم صدام چطوریه، تصویرم چطوریه، وضعیت اینترنت رو، چون من خودم که دارم میبینم همه چی اوکیه و خیلی خوبه کیفیت. من نمیدونم. اوکی نیست، تصویر نداره ولی من تصویر دارم. لطفاً بفرمایید تصویر و صدا چه شکلیه، خوبه یا نه، یا اینکه سیاهه یا قطع و وصل میشه، شطرنجیه. سلام. در کانادا تصویر و صدا رو عالی داریم. تشکر میکنم. پس خانم پانیز شما احتمالا مشکل از اینترنت خودته، وقتی که از اینجا داره صدا و تصویر به کانادا راحت و خوب و عالی میرسه. اینجوری امروز فکر کردیم که همه جا تعطیله، این خب خلوته. میریم مرکز شهر. سلام بر بنیامین عزیز. عصرت، روزت، وقتت بخیر، شبت بخیر. من نمیدونم کجایی. آره امروز فکر کردیم که مرکز شهر خب چون همه جا تعطیل خیلی خلوته، ولی رو دست خوردیم دیگه، چون امروز همش بارونی بود، دیروزم بارونی اومد. امروز چون هوا خوب شده بعد از ظهر، البته که ابر خیلی سیاهی هم هست ولی یه مقدار که خوب شده هوا دیگه، مردم اومدن اینجا و نمیدونم الان معلومه اونجا همه نشستن پشت صندلی‌ها یا نه. الان یه قسمت کنج رو من پیدا کردم که خود خلوت باشه. دوباره سلام خانم پانیزی. الان اینترنتت اوکیه؟ الان صدا تصویر داری؟ یه خبر از تصویر بده ببینیم داری الان یا نه. آقای بنیامین از کجا هستی؟ الان اوکیه، خیلی هم عالی که الان اوکیه. سوال بفرمایید. بریم برای سوال بعدی. دوست داری چه کارهایی رو بسپاری به هوش مصنوعی که الان وقتش رو نداره؟ زندگی کردن رو، همه کارا رو هوش مصنوعی انجام بده، ما فقط نگاه کنیم. بسیار عالی. برای مشخص تاثیر پشت سر جای با صفای جای شما خالی. گیلان الان وضعیت اینترنت چه شکلی؟ الان شما تصویر ما و صدای ما رو خوب دارید یا نه؟ خوش اومدید از گیلان. هوش مصنوعی به زودی انشالله غذا هم درست میکنه براتون. خب بسیارم عالی که الان تو گیلان. الان هوا چطوره؟ الان به هوای اینجا میرسه این شکلی ابری و خیسه، یه خورده هوا نه؟ ابری و حالا نیمه بارونی و یه نسیم ملایم. 251 کیلوبایت بر ثانیه. 251 کیلوبایت بر ثانیه. یعنی خوبه؟ اوکیه این؟ من نمیدونم. اینجا شدیداً گرمه. ترکیه هستی شما درسته؟ ترکیه پس شدیداً گرمه. خب پس خوش به حال ما، هوا اینجا خنکه. بریم برای سوال بعدی. خوش اومد میگم به کسانی دوستانی که تازه اومدن. لطفاً عزیزان یه لایک هم بزنید دیگه، این تعداد هستیم حالا یه دونه لایک بیشتر ویدیو نخورده. ترکیه که باید هوا الان تابستون دیگه، باید نسبت به ایران فکر می‌کنم هوا خیلی بهتر باشه، خنک‌تر باشه. همه جا به علت گرمای شدید تو ترکیه آتش سوزی میشه. این خیلی وحشتناکه. فکر می‌کنم شما تو خونت نشسته باشی یه دفعه برای خودش آتش بگیره.
من میخوام بعد دبیرستان آزمون ست بدم و تافل رو فعلا دارم، برنامه نویسی حوزه وب میخونم، بعدش هم برنامه نویسی هوش مصنوعی. خب سوالتون فکر میکنم نصفه اومده اینجا. حالا علی حساب تا سوال کامل بنویسید. این چیزایی که الان گفتید خب بسیار چیزای خوبیه و بازار کار پردرآمدی هم داره. حداقل من میدونم تو اروپا این شکلی، حالا من نمیدونم ایران چقدر حمایت میشه این قضیه. دارم رزومه درخشان میکنم که دانشگاه MIT درخواست بدم. میخوام یه خورده در مورد سفر به خارج از کشور بگی. سفر به خارج از کشور منظورتو یه ذره دقیق تر بگی کامل بهت میگم، چون تجربه اینی که به صورت خیلی جدید و تازه یه نفر از ایران به صورت دانشجوی اومده باشه اینجا رو دارم از نزدیک و میتونم دقیق بهت بگم. منظورت از سفر به خارج چیه؟ کدوم قسمتش رو میخوای بدونی من کامل بهت بگم؟ خانیز آتش سوزی نشه اونجای بخلان. کجایی؟ خبر بده. امسال رکورد زده گرما اینجا، تازه کوهستانی هم از ترکیه. بنیامین میدونی که اطلاعات در ارتباط با خارج اومدن دادن همچین مجانی هم نیست. هزینه‌ش هم اینه که کانال رو ساب بکنی، حتما ساب داشته باشی و به دوستای دیگه هم معرفی بکنی. موقعی که هزینه‌شو پرداخت کردی حلال اطلاعاتی که بهت میدن. کلی بگو در مورد مزایا کشوری که هستی، در مورد دانشگاه و فلان. ببین همه جا هم بدی داره هم خوبی داره. من تو آلمانم و تقریبا یه 15-16 سالی هست ساب کردم. مرسی که ساب کردی. من تو آلمانم. اینجا زندگی خیلی راحت نیست، خیلی هم سخت نیست. اگر به نسبت ایران بخوای در نظر بگیری خیلی راحت تر از نظر اقتصادی، از نظر آرامش فکری که میخوای داشته باشی اینا خیلی راحت تره. اما اگر آدمی باشی که اهل خانواده، یعنی وابسته به خانواده است و خیلی براش مهمه که هر روز مثلا خانواده رو ببینه، عواطفش گره خورده باشه به جمع فامیل و خانواده و اینا، یه مقدار سخت میشه برات، چه آلمان چه هر کشور دیگه ای. در مورد آمریکا من نمیدونم، خانم مسیحا اینجا هست، در مورد کانادا میتونه بنویسه الان اونجا برامون. بذارید من اینو جاشو میزون بکنم. ولی از نظر اقتصادی و اینی که فکر تو راحت باشه، حالا میخوای درس بخونی درگیر درست باشه فقط فکرت و فکر چیز دیگه ای نکنی، بسیار عالی، اصلا قابل مقایسه با ایران نیست. و اگر اینجا کسی شروع بکنه درس خوندن، حالا زندگی که جای خود، ولی کسی شروع کنه به درس خوندن، مطمئنه که بعد از اینکه درسش تموم میشه زندگیشو میتونه راحت بسازه. این درش شکی نیست. سختیه اینجا برای بچهای دانشجو همون یک تقریبا 2-3 هفته، میگن 2-3 هفته 2-3 ماه اوله، فقط به خاطر اینکه به خاطر اینکه به هر حال محیط عوض شده، از یک کشوری اومدن به یک کشور دیگه، زبان یه خورده سخته. حالا هرچی هم شما تو ایران زبان یاد بگیرید، وقتی که میایید اینجا اون چیزهایی که یاد گرفتید نه که کمکتون نکنه، کمک میکنه، اما یه مقدار خیلی زیادی وقتی میاد اینجا میبینید اون چیزی که یاد گرفتید با چیزی که اینجا داره صحبت میشه و استفاده میشه فرق میکنه. یه خورده بعضی وقتا میخوره تو ذوق بچه‌ای که تازه میان. ولی اینم تو 2-3 ماه اوله. بعد از 2-3 ماه دوباره همه چی براشون عادی میشه، دوباره خودشونو پیدا میکنن اینجا و به راحتی میتونن راهشون رو ببرن جلو. از نظر اقتصادی هیچ مشکلی نخواهد داشت. یعنی شما اگر از نظر اقتصادی هم اینجا نیاز به این داشته باشی که یه مقدار درآمد بیشتری داشته باشی، به راحتی شغلایی هستش که مخصوص دانشجوهاست، کسانی که دارن درس میخونن، کارهای نیمه وقت خیلی ساده‌ای هم هست میتونن انجام بدن. بنیامین رو خوب راهنمایی کنه این آقا پسر گل، برای زندگیش هدف داره. امیدوارم موفق باشی پسر و به خواستات برسید. بله 100%. کسانی که از سن دبیرستان میتونن برن دنبال
قصه های شخصی خودشون رو نمیدونم چرخیدن، حالا بگن وقت داریم ولی نرن و بشینن برنامه ریزی بکنن، یه سری سختیایی که همسن و سالای خودشون نمیکشن اینا به خودشون بدن برای اینکه بتونن در آینده یه زندگی بهتری داشته باشن، یه هدفی رو دنبال بکنن. 100% آدمای موفقی خواهند شد و جاشون به نظر من تو ایران نیست. تو ایران ساپورت نمیشن متاسفانه بچه‌ها. حالا اگر دقیق تر بگی من کجا رو باید بیشتر بگم، همون قسمت رو بیشتر بگم. راستی ما تلگرام داریم، اینستاگرام داریم، اونجا هم میتونید بیاید بنویسید، سوال بکنید، هر سوالی در هر زمینه‌ای که اینجا باشه، خصوصی تر هم هست در مورد اینجا هر سوالی کسی داره بیاد بنویسه اونجا و بگه، 100% ما جواب میدیم. اگرم اونجا چون زمان داریم برای جواب دادن خودمونم جوابشو ندونیم، از کسانی که تو اون حوزه تخصص دارن سوال میکنه و یه جواب درست و واقعی رو میدیم. برای کانادا بهترین راه اپلای با دانش. منم بچرخم که به خاطر ضد بودن باید بچرخیم. برای کانادا بهترین راه اپلای با دانشگاه هاست، اما قوانین جدید به همه دانشجوی خارجی پس از تحصیل اجازه کار و اقامت نمیدن، باید برگردن. قبل از انتخاب رشته و مسیر باید چک بشه. برخی رشته‌ها یا دانشجویان اجازه کار بعد از تحصیل دارن و بعد از چند سال اقامت دائم و بعد از اون مسیر شهروندی. خوبه که اگر این رشته‌هایی هم که اجازه کار مستقیم دارن رو بنویسید، اگر اطلاع دارید اون زیر رشته‌هایی که اجازه کار رو دارن رو بنویسید. من مثلا اینجا میدونم هر دانشجویی، هر کسی اینجا درس بخونه، وقتی دانشگاهش تموم میشه بهش یه زمانی رو میدن که تو اون زمان اگر اینجا کار پیدا بکنه اقامت بهش میدن و میتونه اینجا بمونه، دیگه نیازی نیست اینجا بره. تو ایران بعضی روزا 4 ساعت برقا میره و من میخوام برنامه نویسی و چیزایی که هر کلاس یاد میگیرم تمرین کنم، نمیذاره، هم برق میره و هم وقتی میره نت از دسترس خارج میشه. بله متاسفانه تو ایران این شکلیه و برقم که نباشه عملا برقم که باشه که اصلا اینترنت که اصلا تعطیل رسما، برقم که میره که کلا همه چی دیگه تعطیل میشه دیگه. مثلا چه چیزی در ارتباط اینم هست، در ارتباط با همین شرایط تحصیلی، حتی اینی که شما چه شکلی تو چه الان جایگاهت کجاست، تو چه مرحله هستی از دانشگاه یا تو ایران تو چه مرحله از تحصیل هستی، اگه دوست داشته باشین میتونید توی اینستاگرام یا تلگرام برای ما بنویسید، دقیقاً طبق شرایط خودتون ما میتونیم اینجا براتون راههایی رو که از همین الان امکان این وجود داره شروع بکنید برای اومدن به اینجا به صورت تحصیلی براتون پیدا بکنیم و بفرستیم که این راه رو دارید. حالا به صورت مشاوره این راه رو دارید میتونید برید. اینم بگم این مشاوره که میگم مثل خیلی از دوستان مشاوره دهنده رایگان پولی نیست، ببخشید پولی نیست. خیلی از دوستان میگن بیاد ما مشاوره بدیم خصوصی ولی پول میخوام بگیرم بابتش. نه، منظورم این نیست که بیاد یه پولی بدید، نه، منظورم اینه که هر چیزی رو میخواید بدونید و یا شرایطتون رو دقیق بگید توی اینستاگرام یا تلگرام برای ما. توی آلمان اون شرایطی رو میتونید پیدا بکنیم براتون، شرایطی رو پیدا بکنیم یا جایی رو پیدا بکنیم که شروع بکنید به مکاتبه یا تماس داشتن برای اینکه بتونید خودتون رو طبق شرایطتون برسونید اینجا برای تحصیلی. مجددا میگم نه پناهندگی نه کاری فلان، فقط تحصیلی. خب رشته‌های مسیر درمان و سلامت اون دسته تخصص‌هایی هستن که کانادا نیاز داره و جذب میکنه. دقیقاً این چیزی که همه دنیا این شکلیه، تو آلمان هم دقیقاً همینطوریه. اصلا هنوز تحصیلشون تموم نشده بچه‌هایی که تو این حوزه هستن و حتی آیتی هنوز تحصیلشون تموم نشده، مهندسی راه و ساختمان، آیتی، حوزه درمان، نگهداری از مثلا سالمند، چون قشر سالمند اینجا خیلی زیاده، اینا جزء دسته‌ای هستن که هنوز تحصیل تموم نشده مشغول به کار میشن، مثلا کار براشون هست. آلمان یه جایی که بازار کار خیلی زیاده. اگه کسی بگه من آلمان زندگی میکنم ولی بیکارم، بدونید که مشکل از جای دیگه است، از آلمان نیست، از جای دیگه است. یعنی طرف خودش مشکل داره. اینجا کار خیلی زیاده. اینجا شمایید که انتخاب میکنید کجا برید سر کار.
بر مبنای حقوقش میسنجید اوکی کجا بهم نزدیک‌تره، شرایطش بهتره، کجا حقوقش کمتره، کجا حقوقش بیشتره. بر مبنای شما انتخاب میکنید بین چند تا جایی که رفتید و بهتون گفتن میخوایمت، شما انتخاب میکنید که کجا برید و قرارداد ببندید. میخوای من اینجا بشینم تو این بر باشه خسته میشی شما، میخوای شما بشینید. اوکی. خب بریم برای بعدی ببینیم چی نوشته شده. بنیامین جان اگر گفتم به دقیق تر به من بگید چی رو میخوای بازم اینجا بدونی، من میتونم همینجا بهت بگم، اگر نه میتونی از تلگرام و اینستاگراممون هم استفاده بکنی. برای شهروند آلمان شدن چند سال زندگی تو اون کشور نیازه؟ بستگی به این داره که شما با چه شرایطی وارد آلمان بشی. از 3 سال تا 5 ساله. کسانی که به صورت ازدواجی میان اینجا بعد از 5 سال شهروند آلمان میشن، پاسپورت آلمان رو میگیرن. قبلا 8 سال بود، بعد شد 7 سال، الان شده 5 سال. کسانی که به عنوان مهاجرت کاری میان، دانشجویی میان، اینا وقتی میان بازم همون دوره 5 ساله دارن، ولی طبق شرایطی به شرط اینکه یه سری کلاس‌های خاص زبان هست یا تحصیلات خاصی اینجا هست اینا رو انجام بدن یا کارهای عامل منفعه انجام بدن، حتی این دوره میتونه تا 3 سال هم کوتاه بشه و بعد از 3 سال پاس آلمانی رو بگیرن. البته دولت جدیدی که چند ماه پیش اومد اون 3 سال رو کنسلش کرده. فکر میکنم اون چیزی که اعلام کرده اینه که اون 3 سال رو میخوان کنسلش بکنن ولی روی 5 سال فیکسش بکنن، ولی بازم تبصره گذاشتن. گاهی اوقات میشه با مدت زمان کمتری شهروندی آلمان رو گرفت که البته لازمش داشتن مدرک زبانه و اینی که شما دیگه همون موقعی که داری درخواست میدی برای شهروندی آلمان حداقل از همون لحظه به بعد دیگه هیچ کمکی دولتی اینجا نگیری از جایی و تمام هزینه‌های زندگیت رو خودت از طریق کاری که خودت داری انجام میدی بتونی در بیاری. هزینه‌های زندگی تو آلمان هم زیاد نیست به نسبت درآمد، یعنی همخونی داره. یه چند روز دیگه یه ویدیویی رو ما قراره بگیریم، یعنی فردا میگیریمش، منتها این ادیتش یه مقدار طول میکشه که با حقوق 1 روز کار توی آلمان شما حقوق کار نرمال، نمیگیم خیلی کاری که درآمدش خیلی بالا یا درآمدش خیلی پایینه، کار نرمال یک آدم تو آلمان با حقوق 1 روزش چه چیزایی رو میشه خرید و با حقوق 1 روز میریم توی فروشگاه و سعی میکنیم تمام اون پول 1 روز رو موادی که توی خونه لازمه رو موقعش بخریم. ببینید که چقدر اون وقت شما دستتون میاد هزینه‌های زندگی تو آلمان چقدره. اون ویدیو رو از دست ندید. بریم سوال بعدی. الان یه ویدیویی هم ما گرفته بودیم در ارتباط با هزینه‌های زندگی توی آلمان، یعنی مقایسهش آلمان، ترکیه و کانادا، که اونطوری که یادمه آلمان از همه ارزان‌تر افتاده بود هزینه‌های زندگی و بعدش کانادا بود و بعدش ترکیه. من الان نمیدونم خانم مسیح شما کانادا هستی، تو این فکر می‌کنم یه 7-8 ماه یا حداقل یه سالی گذشته از اون ویدیویی که ما گرفته بودیم. الان شرایط کانادا چه شکلیه از نظر هزینه‌های زندگی؟ اصلا موضوع ویدیو که هوش مصنوعی بود که اصلا دیگه رفتیم کنار. بریم. خوش اومدید دوستان جدیدی که اومدن. عزیزان لطفاً یه 2 تا بزنید روی این کله من اینجا روی صفحتون، یه لایک اونطوری بیفته، یه لایک بیاد این بالا. 2 تا لایک کمه. ماشین پلیس هم اومدیم پشت خودنمایی کرد رفت. خیلی تغییری نکرده هزینه ها، اما برخی مالیات ها به نفع مصرف کننده حذف شده با اومدن دولت جدید. هزینه‌های زندگی پس از نظر قیمتی گرون نشده، تازه با کم شدن مالیات‌های مقدار وضعیت بهتر شده. آلمان هم همینطور بود. از ژانویه‌ای که گذشت، از 7 ماه پیش، مالیات رو یه مقدار آوردنش پایین‌تر. نه اینکه مالیات رو بیارن پایین‌تر، اون درصد معافیت مالیاتی که هر نفر روی حقوق سالیانه داشت
یه مقدار آوردن بیشترش کردن، یعنی شما مقدار حقوقی که معاف از مالیاته یه رقمی داشت توی یک سال که از اون بیشتر باید مالیات میدادی، الان اون رقمه رو یه مقدار سقفش رو بردن بالاتر که یه مقدار وضعیت زندگی برای مردم با توجه به حالا تورمی که میگن هست بهتر بشه. هرچند که من خیلی از جنس‌ها رو دیدم که ارزون‌تر هم شده، حتی گرونتر نشد ولی ارزون‌تر هم شد. همینقدر بگم که 15 سال پیش بنزین اینجا هر یه لیترش 1 یورو و 30 سنت بود. الان بعد از 15-16 سال بنزین رو 1 یورو، البته خب متغیره در طی روز دیگه، ولی نرمال رو 1 یورو 50 تا 55 سنته. یعنی در عرض 15-16 سال فقط 25 تا 30 سنت هر یه لیتر بنزین گرون شده. این خودش نشون دهنده بازی هزینه ها و تورم توی یک کشور فکر میکنم باشه. تازه اونم کشوری که نه منابع معدنی داره، نه نفت داره، نه گاز داره، نه چیزی، و وابسته است به کشورهایی که اینا رو دارن و همش کلا وارد کننده است. میخوای من نگه دارم؟ خب برام یه سوال، اگه من بتونم آزمون ست بدم بس. من فقط نمیدونم احتمالاً SAT فکر میکنم منظورت باشه و تافل بگیرم و رزومه خودم رو درخشان کنم، اون موقع کنکور ارزشی داره. ببینید ما دو حالت داریم کسانی که میان اینجا به عنوان دانشجویی. اگر بخواید شما از تو کشورتون به عنوان دانشجو اقدام بکنید، باید تو ایران یه دانشگاهی رو مشغول شده باشی، رفته باشید. اصلا مهم نیست چه دانشگاهی، یا هیچ فرق نمیکنه. آره SAT بسیار عالی. اصلا مهم نیست که شما چه دانشگاهی تو ایران داری میری، ولی باید رفته باشی، یه ترم حداقل رفته باشی، بعد همون یه ترم رو نتیجهش رو ترجمه بکنی و یه چیزی رو میدی دست دانشگاه اینجا برای اینکه بسنجن ببینن وضعیت شما چه شکلیه و تمایلی دارن که شما رو بپذیرن و پذیرش بکنن یا نه. اگر ولی نخوای تو ایران بری دانشگاه، بعد اول فکر میکنم تا اونجایی میدونم اینه که بیای اینجا بعد تازه بری برای دانشگاه ثبت نام کنی. خب بحث اینجا اومدن خیلی چیز سختیه. وقتی شما دانشجویی نخوای بیای خیلی سخته. پس بهترین حالت اینه که شما یه دانشگاه شروع بکنی، حالا هر جایی که میخواد باشه اصلا اهمیتی نداره، حداقل یه ترم بگذره از اون. SAT رو که من نمیدونم چه، شما کجا دادید؟ کجا؟ نه هنوز ندادن، تازه میخواد این کار رو انجام بده. واسه به رتبه SAT داره و SAT هم مدت زمان داره، ماکسیموم فکر میکنم تا 2 سال چون پاسان تا 2 ساله. واسه به رتبه اون رنگ داره که از دنیا آورده چون SAT آورده میشه. فکر کنم شنیدید. سخته من اینا رو دوباره تکرار کنم. فکر میکنم ولی شنیدید چی گفتن. رتبه بالا باشه مثلا حداقل برای مهندسی‌ها من میدونم که رتبه خیلی بالا باشه و آلمان هم میشه به مهندسی میگیره. اینی که شنیدید کمک کننده بود، ولی خصوصی تر میتونم برشون توضیح بدم. اگر توی تلگرام یا اینستاگرام بیاید و پیام بذارید تمام اینا رو خصوصی تر میتونید با توجه به شرایط دقیق. خانم مسیحی یه چیزی گفتش که آدم تو فضای مجازی یا هوش مصنوعی اطلاعات خصوصیشو نباید بده. حالا اینم همینه، شما اینجا نمیشه خب بیشتر از این اطلاعات بدی. اونجا اگر توی کانال شما برید توی پروفایلمون نگاه بکنی، آدرس و لینک تلگرام و اینستاگراممون هست، اونجا میتونید برید پیام بدید، شرایط کامل بذاری و به صورت خصوصی تر اطلاعات دقیق تر رو برات میفرستیم. گیلان استان گیلان. کشورهای اطراف ایران باید برید 100% برای این آزمون SAT بنویسید. بریم ببینیم چی بگیم دوباره مجددا، در مورد چی الان باید حرف بزنیم. یه نفر شروع بکنه، خواهش میکنم، در خدمتت هستیم. حتی به صورت عملی اگر لازم باشه اینجا پیگیر چیزی هم بشیم میشیم. برای دوستانی که
کمک لازم دارن در این مورد، ولی نه مثل خیلی از خیرخواهان عزیز به خاطر پول رایگان. یه نفر هم از ایران بتونه بزنه بیرون، یک نفر خودش. کجایید؟ بیایید دیگه، همش من که نباید بگم، یه خوردم شما بیاید بنویسید. هوش مصنوعی توی ایران الان بیشتر خواهیده است. دقیقا مصرف هوش مصنوعی تو ایران الان همون خواننده های مرحوم شده است که میان و آهنگای جدید میدن بهشون و میخونن. الان بالاترین استفاده هوش مصنوعی تو ایران اونه، متاسفانه. حداقل خوشن باش. اینجا رو میبینید، یه دوتا اینطوری بزنید روش، یه لایک بشه اون وسط. این وسط من منتظرم که شماها یه سوال بنویسید و شروع بکنید من مجددا حرف بزنم. 45 دقیقه است من دارم حرف میزنم فقط. ببینم الان تو ایران گفتن، من شنیدم، یعنی تو اینترنت میخونم، اینترنت طبقاتی الان چی؟ الان راه افتاده؟ اینترنت ملی طبقاتی چی؟ اون راه افتاده؟ الان اون شکلیه؟ در ارتباط با آب و هوا که الان خب تو ایران مسلماً گرمه، اینجا هوا ببین اینطوری بگم که صبح من میخوام برم سر کار، کاپشن میپوشم، زورا صبح بخاری ماشین روشن میکنم میرم، معمولا حتی تو تابستون زورا که برمیگردم باید تیشرت تنم کنم و کولر روشن بکنم. هر آن یه دفعه میبینی هوا آفتابی خیلی اوکی خوبه گرمه، یه دفعه رگبار میزنه هوا 10 درجه میاد پایین. چتر باید همراه باشه. اصل تابستون که بگیم دیگه واقعا هوا فقط آفتابه و خوبه و همه چی اوکی، کلا 2 تا 3 هفته است تو آلمان. 2 تا 3 هفته هوا واقعا گرم میشه، یعنی به 34-5 درجه هم میرسه، ولی مجددا خنک میشه. الان من اینو نپوشیده بودم سردم میشد. میگن تو اروپا نمیشه اعتماد کرد، یکی خانوماشه یکی آب و هوا. من چی بگم دیگه، آب و هوا و خانوما نمیشه اطمینان که من الان حرفی ندارم. اروپا و آب و هوا. خانومای اروپا. خانومای اروپا داریم. به دو چیز نمیشه اعتماد کرد، آب و هواش و خانوماش. آره دیگه، این از آب و هوا. تکلیف آدم با آب و هوا اینجا معلوم نیست. خیلی واقعا آب و هوای دمدمی مزاجی داره و دم به ساعت در حال تغییره. زمستونا ساعت 8:30 هوا روشن میشه، صبح ساعت 3:30-4 بعد از ظهر هوا تاریک میشه. اگه میخواید بیاید اینوری حواستون باشه این شکلی اینجا. بعد ساعت 8 شب که میشه معمولا همه جا تعطیل میکنن. ساعت 8 به بعد دیگه خیابون خلوته. الان که اینجا 4 نفر هستن چون ما اومدیم تو مرکز شهر دورتموند نشستیم. اگر تو خیابون خودمون بودیم یا خیابونای عادی بودیم پرنده پر نمیزنه، حتی ماشین هم نیست. در ارتباط با هوش مصنوعی و رشته‌های دانشگاهی در کانادا چند رشته هوش مصنوعی در ارتباط با سلامت تدریس میشه که اجازه کار و مسیر اقامت کامل رو به دنبال داره. شاید بهتر باشه بنیامین در مورد این رشته‌ها تحقیق کنه. چرا که نه بنیامین، الان شنیدید دیگه تو کانادا، فکر کنم کانادا هم دانشجو میگیره، نه فقط اینطوری نیستش که مثلا اختلاسگر و اینا بگیره، فکر کنم دانشجو هم پذیرش میکنه. هوای اینجا هم خنک و خوبه. هوای کانادا هم الان یا همیشه، الان که میگه خنک و خوبه، حالا نمیدونم همیشه چه شکلیه. فکر می‌کنم کانادا سرده. البته من آدم سرما، من سرما رو ترجیح میدم به گرما. گرما برام قابل تحمل نیست، میگم بابا گرم که باشه نهایت اینه که لباساتو در میاری بعدش چی، ولی سرما میشه 4 تا لباس پوشید حداقل تحمل کرد سرما رو. بله دانشجویان بین‌المللی همیشه هستن. بسیار عالی. من فکر کنم کانادا فقط اختلاسگر و اینا میگیره، ولی خب مثل دانشجو میگیره. بنیامین کانادا هم پس گزینه خوبیه. البته که خیلی دوره نسبت به ایران، اما گزینه خوب میتونه باشه.
آلمان خب نه، اروپا کلا نزدیک‌تره. کلا من به رباتیک علاقه زیادی دارم و دارم فعلا فرانت اند سایت و بعد بک اند پایتون و بعد هوش مصنوعی. با پایتون خیلی نوشتار ریزه تو لپتاپ من. اینا علاقه من هستن، هم رباتیک و هم هوش مصنوعی در رباتیک، ترکیب الکتریکی و برنامه‌نویسی. این خیلی عالیه. تو اینا رو ادامه بدی همه جا رو هوا میگیرن دیگه به راحتی. یعنی چیزایی که به روزه و تازه شروع کردن به راه افتادن و پیشرفت کردن. این خیلی مهمه که آدم وقتی توی شغلی، توی رشته‌ای میخواد پا بذاره، اون رشته رو به رشد باشه، تازه اول کارش باشه، رو به رشد باشه. این چیزایی که خیلی رو به رشدن. تازه از اینا پایین‌تر آیتی که الان ساله که هست، الان بازار داغی داره اینجا. شما حساب کن که این چیزایی که گفتی رو بخوای شروع بکنی، توش بیفتی و ادامه بدی، که هر روزم تازه میشه گفت تازه اینا شکوفا شدن. بگید که به جز دانشجو با آسیب بودن ایرشایی که دوست دارن و چیزن. آره، به جز دانشگاه سیستم آسپیلونگ هم یا همون کارآموزی هم تو آلمان هست. یعنی یکی ممکنه که نتونه از طریق دانشگاه اقدام بکنه، اون موقع میاد دنبال سیستم آسپیلونگی و کارآموزی دوره‌های 3 ساله تا 3 سال و نیمه بر مبنای سن. اگر کسی زیر 25 سال باشه 3 تا 3 سال و نیم سال مدت این کارآموزی ها هستن که توش هم حقوق میدن، نه حقوق کامل، یه حقوق کمی رو، پای حقوقی رو میدن و طرف تو این 3 سال و نیم کار رو یاد میگیره، مدرکش رو میگیره. این مدرکی که میگیره برای کار تقریبا، نه کامل ولی تقریبا شبیه مدرکی که دانشگاه معادل اون میگیره برای کار و اینجا به راحتی با اون مدرک شروع به کار میکنن. یه سابقه کار هم مثلا حساب میشه. منم گرما رو دوست ندارم و تابستونا خنک هست و زمستون ملایم داریم. البته شهرها اینجا متفاوتن. ونکوور بهترین از نظر ما ساکنان. یعنی الان شما خواستی بگی ساکن ونکووری، ونکوور که به دورتموند ما نمیرسه، ما ساکنین دورتموند اینجوری. آره، ولی کانادا رو من همش شنیدم که یخبندونه. آره، نظر جغرافیایی بالاتر دیگه. الان سوئد که این بالاه، واقعا زمستونا سخته توش. حالا شما حساب بکن کانادا که اون بالا هاست. بله، هدف همون بود که من گفتم. پس هدفتون همون. بریم برای بعدی. یکی بگه، یکیتون شروع کنید. بگید پانیت کجا رفت؟ حاضری بزنه. بابا لایک هم نمی کنید که آخه. لایک کنید دیگه. بچینید. ونکوور متفاوته واقعا با شهرهای دیگه کانادا. سرمایه اینجا از ترکیه هم کمتره تو زمستون. اینطوری باشه پس هوای متعادلیه اونجا قاعدتا. با این حساب متعادله، سرد نیست. خب دوستان دیگه بنویسن از کجا هستن، از کدوم کشور. ترکیه رو که داریم، کانادا رو هم که داریم، استان گیلان ایران رو هم که داریم، یه نفرم از آلمان داریم دیگه. از کجا دیگه داریم؟ دوستان جدیدی که اومدن خوش اومدن، سلام. موضوعمون قرار بود در ارتباط با هوش مصنوعی باشه ولی دیگه همه موضوعات رو داریم توی لایومون. در مورد همه چی داریم میگیم. هر کی هر سوالی داره میتونه بنویسه، به شرط اینکه جوابش آسون باشه. شما بگید از هوش مصنوعی بهترین راه استفاده چی میتونه باشه؟ تکنیک و ترفند و مسیرهایی که راه ما رو سهل‌تر میکنه. ببینید هوش مصنوعی انقدر
استفاده‌های مختلف داره که مثلا شما نمیتونی بگی خب هوش مصنوعی من این استفاده رو ازش میبرم، اونو میبرم، اینو میبرم، بخوای همه رو نام ببری اصلا نمیتونی. هر کسی بر مبنای اون نیازی که داره میتونه ازش استفاده بکنه. استفاده شخصی ماها معمولا خلاصه میشه تو اینی که به فرض اطلاعاتی بخوایم ازش بگیریم، نمیدونم به فرض من تو یوتیوب خیلی ازش بعضی وقتا کمک میگیرم، اطلاعاتی که چطوری چه چیزی رو بهتر بنویسم، نمیدونم در ارتباط با این چیزا ازش سوال میکنم. یه موقع اطلاعاتی رو در ارتباط با ادارجات آلمان لازم دارم که تا حالا مثلا یه اداره‌ای رو نرفتم، از هوش مصنوعی اطلاعات میگیرم. البته که دقت کردم خیلی وقتا اطلاعاتش قدیمیه و شاید آدرس‌ها یا لینک‌هایی که میده، اطلاعاتی که میده خیلی قدیمی باشن، همیشه نمیشه بهش بگیم که 100% درسته. بیشتر شرکت‌ها هستن که استفاده بهتری دارن از هوش مصنوعی میکنن. خود ما تو شرکتمون الان یه بخشی رو داشتیم که کامل سپرده شده به هوش مصنوعی، البته فقط 80%، یعنی 20% آخر که آدم‌ها رو گذاشتن بالای این قسمتی که هوش مصنوعی داره اداره میکنه که برای کنترل نهایی بازم تاییدیه اون نفر مهمه. درسته که هوش مصنوعی همه کارا رو میکنه، مثلا مشتری میره تو سایت ما که داره از طریق هوش مصنوعی اداره میشه، یه ترمینی رو یه وقت ملاقات میشه دیگه، یه وقتی که میخواد بیاد اینجا حضور پیدا بکنه توی یکی این شعبات شرکت رو میره از طریق هوش مصنوعی خب ازش سوال میکنه هوش مصنوعی که خب چه کاری داری، تو چه قسمتی باید انجام بشه، نمیدونم اطلاعات ماشینش رو میگیره، کاری که باید رو ماشینش انجام بشه رو میگیره، یه تجزیه و تحلیل میکنه که آیا نیاز هست اصلا این آدم خودش بیاد با ماشین اونجا حضور پیدا کنه یا شاید هوش مصنوعی بتونه حتی بدون مراجعه به اون کارش رو انجام بده. ولی اگر ترمینی رو یا همون ترمین یعنی وقت ملاقاتی رو ثبت بکنه براش، تایید نهاییش توسط یک آدم باید انجام بشه، یه پرسنل باید انجام بده اون تایید نهایی رو که اشتباهات هوش مصنوعی رو جلوگیری بکنه، چون هنوز درصد اشتباه خیلی زیاد دارن. ولی همین قسمتی که یه سری از شرکت‌ها شروع کردن و دارن استفاده میکنن باعث یه ترسی شده. دقت کنید، من دارم حرف از آلمان میزنم، جایی که اولا نمیتونن، چه محل کارته چه صاحبخونته، اینا نمیتونن شما رو همینطوری به راحتی بگن برو، چه سر کار چه محل کارت، به این راحتی نمیتونن بگن برو. ولی بازم آدما که تو این سیستما دارن کار میکنن یه مقدار ترس برشون داشته که خب اوکی الان هوش مصنوعی داره میاد نکنه جای منو بگیره، با علم به این که میدونن تو این کشور اگر من امروز بیکار بشم اصلا مشکلی ندارم، فردا صبحش اداره‌ای هستش که میاد تمام و کمال هزینه‌های من و حقوق منو به من میده تا زمانی که مجددا برم سر کار و همیشه منو ساپورت میکنن. ولی این ترس تو وجود خیلی‌ها افتاده. الان هوش مصنوعی میتونه به کامنت ها جواب بده که کار آسان‌تر میکنه، خیلی راحت میشه به یه اینجن ساخت که جواب داد. آره اینو من دیدم توی یه سری از بچه‌هایی که لایو میذارن یا حتی خود پست‌ها رو میذارن، ویدیوها رو میذارن، من دیدم یه فکر می‌کنم شبیه به ربات، یعنی من فکر کنم ربات دیگه میاد و جواب کامنت ها رو میده بهشون. خیلی جالبه. اگه بدونم چه شکلی، اگر میتونی این کارو انجام بدی برو تو تلگرام یا توی اینستاگرام ما یه پیام بده، شاید بتونیم با هم کار بکنیم. الان توی برنامه‌نویسی هم خیلی از کدهایی مثلا سایت میتونه خودش بنویسه ولی به مدیریت میخواد، نمیتونه در اون حدی که آدم میخواد. اوکی، فکر کنم تو کامنت ویدیو آقای رامون با شما آشنا شدم، یادم نمیاد. من ویدیوهای آقای رامون رو میبینم و خیلی هم اتفاقا زیر ویدیوهاش کامنت میذارم، احتمال داره. ولی این کاری که این چیزی که گفتی رو من چون خودم خیلی دیدم، اگر اطلاعات میتونی همچین چیزی رو بسازی پیام بده تو تلگرام به من. کلسترولم این چیه؟ کاستومر سرویس آمازون هم با هوش، ببخشید این انقدر اون گوشه ریز داره میاد اون کامنت های شما، اون پیام های شما، من بعضی وقتا درست نمیتونم بخونم. کاستومر سرویس آمازون هم با هوش مصنوعیه، خیلی چونه بزنی و راضی نشی کارمند میاد جاش تا یه جای هوش مصنوعی جواب میده، اوضاع پیچیده بشه فرق. دقیقاً همون چیزی گفتم تو شرکت ما هم داره اجرا میشه، یعنی هوش مصنوعی
یه سری براش چیزهای تعریف شده، شما خارج از اون بری دیگه نمیتونه به جواب بده. یا مثلا همین اپراتورهای ساده تلفن، اینجا من هفته پیش می‌خواستم به اپراتور تلفنمون برم تو سایت، نه ببخشید بانک بود، برم تو سایتش و یه اطلاعاتی رو بگیرم. وقتی که اومدم وارد شدم یه سری چیزهای مشخص گذاشت جلوم، گفت کار تو چیه؟ بعد من کارم تو اونا نبود، نوشتم فلان کارو می‌خوام انجام بدم، دوباره نوشتم کار تو چیه، یعنی همونا. آخر سر دیگه چند بار نوشتم می‌خوام با یه نفر صحبت بکنم، دید من نمیتونم اون آپشنایی که اون گذاشته رو کلیک بکنم، گفت اوکی پس من الان وصلت می‌کنم به یه نفری که باهاش بتونی، یه کارمندی بتونی باهاش صحبت بکنی. هوش مصنوعی هنوز اونقدر بزرگ نشده، کوچولو هنوز، حداقل تو این کارهایی که جلوی چشم ما داره دیده میشه ها. آره رامون الان تو چنل خارجی خودش همین کارو میکنه. آره منم دیدم توی خیلی از چیزا دیدم، میگم یوتیوبرای دیگرم دیدم که لایو میذارن، حتی تو لایوشون هم داره هوش مصنوعی جواب کامنت ها رو میده. میتونم براتون ویدیو آموزشی بفرستم، خیلی کار خوبی میکنی، ممنون میشم بفرستی ویدیو در این مورد اگه میتونی بفرستی، یا اگر خودت میتونی این کارو انجام بدی ممنون میشم، میگم به ما یه پیامی بده بتونیم با هم دیگه صحبت کنیم. بله این جنس میاد به یه هوش مصنوعی مثل چمنای یا چت جی پی تی، جمنای یا چت جی پی. ما اصلا سواد من تو هوش مصنوعی صفره ها. فقط که داریم ما، من دارم رو گوشی. بله. من یه چیزایی دارم نمیدونم چی استفاده میکنم، پس همینه. من فیلمم که میبینم اسمش رو اصلا دقت نمیکنم، فیلمو میبینم به اسمش کاری ندارم. مثلا میگم فلان فیلمو دیدی، میگم نه، بعد که میذارم میگه ای من که اینو دیدم، بعد معلوم بشه که اصلا من به اسم دقت نمیکنم هیچ، یا اسم نه اپلیکیشن ها رو نگاه میکنم نه نمیدونم فیلم ها رو، اسم برام مهم نیست، محتوای مهمه. به چت جی پی تی وصل میشه، باید سناریو ویدیو بهش داد و با توجه به سناریو یه سوال کاربران جواب میده. جالبه، میشه مصنوعی هر روز داره جالب ناکتر میشه. نمیدونم اینی که گفتی رو من فکر کنم استفاده میکنم، ولی استفاده به عنوان مخاطب دارم استفاده میکنم. من تنها استفاده که از هوش مصنوعی الان میکنم گاهی اوقات اینه که میخوام ویدیو آپلود کنم، ازم میپرسه هوش مصنوعی استفاده کردی، میزنم نه، اون تیک 9 رو، اون تیک نه رو بهش میزنم. همین تنها استفاده من تا الان اون بوده، هیچ استفاده دیگه‌ای باش نداشتم. استفاده دیگه هم داشتم نه دیگه از هوش مصنوعی تو ساخت اینطور چیزا نه، ولی تو اطلاعات گرفتم. آره هوش مصنوعی رو که خب رو گوشی ازش اطلاعات زیاد میگیرم. آره روزی یه ساعتی رو با هم دیگه صحبت میکنیم با هوش مصنوعی. بریم برای بعدی. دوست کاناداییمون ترکیه، کانادا، بیاید بگید دیگه. بابا یه دونه بزنید اینجا قرمز میشه، لایک میاد بالا. من هی ساکت میمونم، شما بنویسید، شما هم ساکت میمونید تا من بگم ها. خط کوبازور اینجا نمایی از ساختمان‌های اینجا معلوم بشه. ادامه بدیم. راستی تو ایران خبری از جنگ مجدداً میگن میخواد، چه میدونم، میگن میخواد دوباره جنگ بشه، چیه قصه؟ یه همچین چیزی هست، واقعیت داره یا اینکه فقط تو اینترنت ما داریم میخونیم؟ چیه، چجوریه؟ من هر روزی که اینترنت رو باز میکنم یه چیزی در مورد اسرائیل و ایران هی میشنوم.
لایو رو والا من ترجیح میدم هفته یک بار یه لایو داشته باشیم، ولی موضوع داشته باشه. امروز قرار بود میگم موضوع ما چیز دیگه ای باشه، کلا اصلا قرار بود در مورد هوش مصنوعی باشه، ولی یه مقدار مشکل تو فضای اینجا که بودیم مشکل اینترنت پیدا کردیم و طبق برنامه‌مون نتونستیم لایو رو استارت بزنیم. یه خورده ذهنم پخش شد، ولی هفته یک بار رو لایو می‌خوایم داشته باشیم. من فکر می‌کنم با هوش مصنوعی تحولات زیادی در آینده خواهیم داشت که 100% اینطوریه که به شخصه حس می‌کنم آماده این تحولات عظیم نیستم. 100% اگر این تحولات که حتما میشه طوری نیستش که ماها جا بمونیم، آدما جا بمونن. دقت بکنید چندین و چند سال پیش، بیشتر از یه 10 خورده پیش، اولین موبایل هایی که اومد تو ذهنتون بیارید چطوری بود؟ من یادم یه مدل نوکیا بود، N93 بود به نظرم، گوشی خیلی بزرگی اومد تو ایران. اون موقع 1 میلیون تومان قیمتش بود که حقوق یه نفری که کار می‌کرد 300,000 تومان این تو حدودا بود. بعد اون گوشی 1 میلیون تومان قیمتش بود و وقتی اومده بود میگفتیم این گوشیه رو ببین چه چیز عجیب غریبیه، چه چیز خفنیه فلانیه. و تا الان چقدر تغییرات زیاد شده، چقدر پیشرفت کرده، ولی ما متوجه نشدیم. ما باش اومدیم جلو، الان اومدیم تو این حدی که اینقدر پیشرفت کرده تلفن همراه نسبت به اون موقع، ولی ما شوک نشدیم. یعنی یه طوری اومد که با سرعت پیشرفته ما هم اومدیم جلو و برامون قابل قبول و قابل فهم بود. 100% هر چیزی که پیشرفت میکنه این شکلیه برامون. نمیریم تو غار بیایم بیرون، ما هم داریم باش میریم جلو و این چیزها رو کم کم میفهمیم و برامون قابل درکه. سوال: فکر میکنید تو آینده معلم ها یا روانشناس ها جایگزین AI میشن؟ منظورت بحث دیگه AI جایگزین اینا میشه؟ نه، چون اصلا چیزی که حداقل تا الان و نشده و چیزی که میگن قرار نیست این اتفاق بیفته اینه که قرار نیست هوش مصنوعی دارای عواطف یا غریزه‌های انسانی بشه و این چیزهایی که گفتیم معلم بودن، یا حالا معلم بودن تو بعضی رشته‌ها نه، ولی معلم بودن یا روانشناس بودن نیاز به غرایز و عواطف انسانی داره که هوش مصنوعی نداره و میگن قرار نیست این اتفاق براش بیفته. آخه اون زمان سرعت توسعه و پیشرفت تکنولوژی مثل این دوره نبود. الان سرعت پیشرفت خیلی سریع شده. اتفاقاً بود اون موقع هم سرعت این پیشرفت همینقدر بود، من و شما خبردار نمی‌شدیم چون چیزی به اسم اینترنت به این شکل نبود. تازه اون موقع تنها چیزی بود من یادم یاهو بود و نمیدونم این اینترنت‌های دیالاب میومد کلی دنگ و دوی میکرد تا بیاد وارد بشه و فلان. این شکلی نبود که این سر دنیا هر اتفاقی میفته اون سر دنیا همون لحظه مردم خبردار بشن. برای همینم ما خیال میکنیم سرعت پیشرفت اینقدر نبوده. یه مثال زدم، تصور کنید گوشی اولیه‌ای که اومد خیلی سال پیش نیست با چیزی که الان تو دستمون داریم کار میکنیم باهاش چقدر تفاوت داره. این چی اصلا اینقدر پیشرفت کرده به این سرعت، اما ما باهاش اومدیم جلو، برامون قابل فهم و قابل درک بوده. اون موقع چون دسترسی ما به اطلاعات و فضای اطرافمون کمتر بود فکر میکنیم که سرعت پیشرفت اینقدر نبوده. به نظرت هوش مصنوعی واقعا احساس رو توی شعر یا موسیقی منتقل میکنه؟ این بین یه نقاشی کشیده شده با دستگاه نقاشی تولید شده با AI کدوم واقعی‌تر میتونه باشه؟ هوش مصنوعی نقاشی رو من نمیدونم، ولی به هیچ عنوان نمیتونه احساس رو توی شعر و موسیقی انتقال بده. شما خیلی الان بزرگترین خواننده هوش مصنوعی تو ایران کیه؟ هایده. شما آهنگایی که هوش مصنوعی از هایده درست کرده رو گوش کنید، همون موقع برید یکی از شعرهایی که خودش خونده رو هم گوش بکنید. اصلا شاید زنگ صدا همون شکلی باشه، شاید تون صدا اون شکلی باشه، ولی وقتی اونو گوش میکنی میفهمی روح پشتش داره و واقعا یه حسی رو بهت میده بعد از این همه سال حتی. ولی جدیداش نه، شاید همون لحظه یه ذره حالا مثلا چه میدونم شنگولت کنه یا خود غمگینت کنه، ولی حسی که اون اصلی ها میده رو نمیده. نه نمیتونه.
ولی به نظر من گاهی طوری واقعیه که آدم احساس ترس میکنه. بله میتونه باشه، ولی به نظر من احساس ترس از اینی که میخواد به کجا بره، تا کجا میخواد بره، فردا آیا میشه بین واقعیت و هوش مصنوعی یه تمیزی قائل شد یا نه، یه فرقی قائل شد یا نه، متوجه آدم بشه این هوش مصنوعی یا واقعیت یا نه. من فکر می‌کنم ترس از اونجاست. بار اول واقعا آهنگ هایده رو همه باور کردن. من بار دوم گوش دادم، نمیدونم بار اول چطوری بود. ولی به نظر من گاهی طوری واقعی که سوال بعدی یا مطلب بعدی بنویسید. منم این حس ترس بهم دست داده در ارتباط با استفاده از هوش مصنوعی. این ترس که آدم نتونه بعداً متوجه بشه چیزی که داره چشماش میبینه هوش مصنوعی یا واقعیه، یا ترس این که آدم نکنه بیکار بشه. کدومش؟ من هنوز هیچ لایکی از طرف کانادا نگرفتم ها. بگم اینو از الان بگم. چون این گله رو کجای دستم این بره این گله رو ببین. نمیتونم نشونش بدم. چرا جفت دست من این بره؟ این گله رو این گوشه تصویر ببینید. این تیرای چراغ برقو ببینید و زیر هر کدومش یه دسته گل تازه اینطوری میکارن. خیلی خوشگله. کل تابستون هم میمونه اینجا، بهار و تابستون میمونه. خیلی چیز جالبیه توی شهر. هر جای شما میبینید، هر جایی میرید اینا رو میبینید. گاهی طوری حرف میزنه آدم فکر میکنه واقعا کسی پشت اون حرف هست. یه شرکت، من پریشب داشتم ویدیوشو میدیدم، یه شرکت هندی 2013 بود یا 19 بود یادم رفت دقیقا، یه شرکت هندی به عنوان هوش مصنوعی که کسی که شرکت که مدعی بود میتونه اپلیکیشن ها رو بر مبنای هوش مصنوعی بیاره بالا و شرکت‌های غول اون موقع باهاش قرارداد بستن و متاسفانه کلاهبردار عذاب درآمد. یه شرکت هندی بود. میدونید که هندی‌ها دست خیلی طولانی تو بحث اینترنت و هکر شدن و هوش مصنوعی و این چیزا دارن. بعد خیلی جالب بود این آقا اومده بود طوری گول زده بود همه رو که آقا من دارم همه کارم با هوش مصنوعی انجام میدم و 80% کار توسط هوش مصنوعی داره انجام میشه، در حالی که واقعا نبود. 20% کار هوش مصنوعی بود. بعد این اومده تو کشورهای مختلفی خصوصا لهستان، هند، بنگلادش، یه همچین کشورهایی یه عالمه برنامه‌نویس استخدام کرده بود. اونا پشت کامپیوتر نشسته بودن و اون نفر خیال میکرد اون طرفش داره با هوش مصنوعی داره کارش انجام میده و هوش مصنوعی پشت قضیه است، در حالی که یه آدم بوده، یه آدم داشته این کارو میکرده که بعد لو هم رفت و سهامش به شدت یه دفعه افت کرد و کار به جای باریک کشید براش. کلاهبرداری تو هوش مصنوعی هم هست. ولی دقیقاً تجسم همین مثاله که آدم نمیدونه اون کسی که اون پشت واقعاً انگار که یه نفر پشتش نشسته. گاهی اوقات این اتفاق میفته یه نفر اون پشت نشسته. یا طوری همدردی میکنه که فکر انگار آدم حس آدم رو خیلی درک، یا طوری همدردی میکنه که انگار حس آدم رو خیلی درک میکنه. هوش مصنوعی دیگه، هوش داره دیگه. یه ویدیو از هوش مصنوعی بساز. در حوزه تخصصیمون نیست ولی روش فکر میکنیم. از هوش مصنوعی کمک میگیریم که یه ویدیو در مورد هوش مصنوعی بسازیم. حتما این کارو میکنیم. پس از خود هوش مصنوعی کمک میگیریم. مثلا امروز از چمنای از جمنای، من چرا نمیبینم دور از جمنای از چمنا چی بود؟ مثلا امروز از جمنای پرسیدم درباره استفاده از 3 محصول مراقبت پوستی و ترتیب استفاده. توضیحاتی که داد واقعا شگفت زده شدم. از اطلاعات قبل هم خودش بدون اینکه من بخوام استفاده کرد و خب من به احترامش ایستادم.
آره منم گهگداری بعضی وقتا یه سوالایی ازش میپرسم، میگه میبینم که داره اطلاعاتی که قبلا مثلا ازم گرفته بوده که من یادم هم نبوده رو، اونا رو داره آنالیز میکنه و بر مبنای اون، یا بعضی وقتا یه سوالایی میپرسه یه چیزایی میگه من هنگ میکنم، میگه من که به این نگفتم، بعد یادم میفته او کی بوده مثلا فلان چیزو بهش یه اسمی رو گفتم، الان داره اون اسم استفاده میکنه برام. هالو اینجا نوشته آقا من لایک دوم رو زدم به خدا اگه امکان داشت 100 تا دیگه لایک میگردم، دست شما درد نکنه که لایک دوم رو زدید. این یه خانم الان من اینجا یه شیشه خالی اینجا این بغل بود، یه خانم مسنی با یه بچه کوچیک اومد برداشت، چینی بود. یه سری‌ها اینجا نوشیدنیشونو که میخورن یا آبی که میخورن شیشه‌شو ول میکنن بغل خیابون میرن، به خاطر یه جور کمک به دیگران. یه سری‌ها هستن به هر دلیلی میان این شیشه ها رو جمع میکنن میبرن به دستگاه مخصوص میندازن، بابت هر شیشه 25 سنت پول میگیرن از اون دستگاه. ما مثلا آب که میخریم پول آبو که میدیم 25 سنت هم بابت اون بطریش داریم پول میدیم، حتی بطری پلاستیکی که بعد اینا رو یه جورایی مثل گرویی میگن دیگه. آره تو ایران میگفتن گرویی، میرفتیم شیر میخریدیم 25000 هم گرویی ازمون میگرفتن تا شیشه رو برگردونیم. دقیقاً شیشه های نوشیدنی هم اینجا چه پلاستیکی چه شیشه همینطوریه و باید گرویی بدیم، بعدا اونا رو می‌ریزیم تو دستگاه و یه برگه به اون میده که پولش بهمون برمیگرده. حالا یه سری میخوان کمک بکنن میان اینا رو میذارن تو خیابون وقتی میخورن، بقیه‌ای که نیاز دارن به این کار میان جمع میکنن و میرن پولش رو از دستگاه میگیرن. ارادت. بله. خب عزیزان 1 ساعت و ربع شد که ما هستیم اینجا، هم این شیوه هست و عده‌ای جمع‌آوری میکنن. این از اون نظر کار، این از اون کار از که هوش مصنوعی جایگزین نمیکنه. اینجا هم این بحث تو کانادا هم همین شیشه ها این شکلی هستش، پس وقتی یه سری جمع میکنن و از اون کارهایی که هوش مصنوعی نمیتونه جایگزین کنه. چرا؟ هوش مصنوعی میتونه به راحتی یه ترتیبی داده بشه که مثلا دیگه اصلا شیشه ها پولی نباشه، مثلا از پاکت استفاده بکنن. اینجا به لحاظ احساسی کمک کردن رو داریم میگین. چرا الان هوش مصنوعی مثلا از نظر احساسی با آدم کمک میکنه، شما هوش مصنوعی درد دل کن جوابت هم میده، با هر لحنی باش حرف بزنی جواب. اون کمک انسان دوست. خب هوش مصنوعی هم کمک میکنه به ما. آره کمک کردن یه کاریه که هوش مصنوعی نمیتونه انجام بده. میتونه. بله خواستم موضوع رو به هوش مصنوعی ربط بدم، دست شما درد نکنه. شما چه موضوع رو به هوش مصنوعی ربط بدین چه ربط ندین، کلا همه چیمون شده با هوش مصنوعی دیگه. تو ماشین شما میشینی، نمیدونم سمندا الان هست یا نه، ولی اینجا تو ماشین میشینی هوش مصنوعی بهت سلام میکنه و هر چی میخوای برات انجام میده. یه مدل هوش مصنوعی دیگه، حالا حتما که نباید خیلی پیشرفته و فضایی باشه، اونم هوش مصنوعیه. از قدیما تو ایران سمندم هوش مصنوعی داشت میگفت در بازه یا فلانه. خب من فکر میکنم دیگه 1 ساعت و 18 بریم ببینیم چی شد. هوش مصنوعی ته هر درد و دل میگه البته من متخصص نیستم، بهتره با پزشک خودت مشورت کنی. خانم شما چه درد دلی با هوش مصنوعی میکنی؟ ما هر موقع باش درد دل میکنیم بهمون میگه نوکرتم، پیشتم، رفیقم. به خدا این چیزا رو به من میگه رفیق تنها نیستی، من هستم، نوکرتم. این حرفا رو به من میزنه، خیلی باحالی، نمیدونم فلانی. هیچ وقت نگفته برو پیش دکتر. شما با هوش مصنوعی چه درد دلی میکنی میگه برو پیش دکتر؟ بریم ببینیم چی شد، چی نوشتین. تازه اصلا بهش بگم من برام برم پیش دکترم، با تو مشورت نمی‌کردم که. الان پشتم یکی از همونایی که شیشه جمع میکنه رد میشه اینا.
اینا همونایی که شیشه رو میان شیشه هم رفت. تو سطل آشغالا نگاه میکنن، جمع میکنن، در بغل خیابون جمع میکنن. تهش میگه خوشحالم اینو گفتی، یه چیز به چیز خوبی اشاره کردی. من با کمال میل یک بکاپ از اون چیزهایی که شما باش در مورد هوش مصنوعی صحبت کردی رو حاضرم از شما قبول بکنم، بخونم ببینم چیا به هم دیگه میگی. من هر چی میگم تهش میگه پیشنهادم اینه که در اولین فرصت با پزشکی متخصص در مورد در میون بذاری. بعد بهتر از گوگله که گوگل بهش میگه سرم درد میکنه، میگه تموم شد سرطانه، تموم شد، هیچ فرصتی نداری، این سرطان انواع وخیمش هم هست. چی شد الان گفتن یه بکاپ از چیز بدید، چطوری شد بکاپ مکالماتتون با هوش مصنوعی؟ به من میگه مرسی که گفتی، حالا متوجه شدم. هوش مصنوعی شما هوش مصنوعی کامل نیست، مال من کامل تره. خب 1 ساعت و 20 دقیقه است که تو لایویم. از همتون ممنونم که حضور داشتید، مخصوصا کانادا، ترکیه، گیلان، دستتون درد نکنه. شب و روز خوبی رو ادامه بدین و بعد روز کاریتون یه استراحت خوشمزه پر از هوش مصنوعی داشته باشید. مراقب خودتون باشین. تا لایو بعدی، ویدیوی بعدی یادتون نره لطفاً در ارتباط با یه جعبه شانسی قراره باز کنیم، ارتباط با هزینه با حقوق 1 روز کار تو آلمان چی میتونیم بخریم رو قراره به زودی بذاریم تو اینا که میگم چند روز آینده است. و چالش یا کمپین حمایت از آب سالم بد نیست در موردش حالا حداقل بخونید ببینید چیه، میذارم ببینید چی به چیه. مراقب خودتون باشید و ایام به کامتون باشه. فعلا